آمریکایی که قرار بود به کمک ایرانیان بیاد، داره از هر ابزاری استفاده میکنه برای مجازات ایرانیان، صرفاً به یک دلیل، به دلیل پافشاریشون بر حاکمیت و استقلال ملی و سیادت و کرامت خودشون. در این زمینه حتما هشدارهای لازم داده میشه، به خاطر اینکه هر گونه همدستی با آمریکا در پیشبرد اقدامات تجاوزکارانه ایران حتما تبعات خودش رو خواهد داشت. ایران از همه ظرفیت‌های چند جانبه برای مقابله با تحریم‌های اقتصادی استفاده خواهد کرد. سفر عمان هیچ ارتباطی به این نداره، فقط از لحاظ زمانی تقریباً همزمان شده، قرار هست فردا انجام بشه. هم در رابطه با روابط دو جانبه قرار هست بحث بشه و هم در رابطه با موضوعات مرتبط با امنیت تنگه هرمز و مسیرهای تردد، خب به عنوان دو دولت ساحلی این آبراه. در این زمینه حتما هشدارهای لازم داده میشه، به خاطر اینکه هر گونه همدستی با آمریکا در پیشبرد